امشب در 24 پایان مذاکرات جمهوری اسلامی و آمریکا در عمان و تحریم‌های جدید علیه صادرات نفت ایران. در مجموع میتونم بگم که شروع خوبی بود. عراقچی میگه ادامه مذاکرات منوط به مشورت در تهران و واشنگتن. حضور فرمانده سنتکام در مذاکرات عمان همزمان با گزارش‌ها از آماده‌باش کامل در اسرائیل برای سناریوی جنگ. مذاکرات آمریکا و جمهوری اسلامی زیر سایه بی‌اعتمادی. وال استریت ژورنال میگه دو طرف از مواضع اولیه‌شون فاصله زیادی نگرفتن. بعضی رسانه‌های غربی گفتن بعید توافق پایداری به دست بیاد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. مذاکرات غیر مستقیم ایران و آمریکا ساعتی پیش در مسقط با میانجیگری عمان به پایان رسید. خبرنگار آکسیوس به نقل از منابع گفته دور بعدی مذاکرات در روزهای آینده برگزار میشه. عباس عراقچی وزیر خارجه ایران بعد از پایان مذاکرات جمعه اون رو شروعی خوب توصیف کرد. عراقچی گفته ادامه مذاکرات منوط به مشورت‌های داخلی او. همینطور گفته موضوع مذاکرات صرفاً هسته‌ای بوده. به دنبال مذاکرات رویترز به نقل از یک دیپلمات منطقه‌ای گزارش داده ایران درخواست آمریکا برای توقف غنیسازی رو رد کرده. بنا به این گزارش جمهوری اسلامی گفته آماده است درباره سطح و درجه خلوص غنیسازی یا هم ایجاد یک کنسرسیوم منطقه‌ای گفتگو کنه. در مجموع میتونم بگم که شروع خوبی بود، ولی ادامه اون منوط به این هست که ما در به اصطلاح پایتخت‌ها مشورت‌هایی رو انجام بدیم و در مورد چگونگی ادامه تصمیم بگیریم. این که عرض میکنم در مورد نفس ادامه تقریبا توافق نظر وجود داشت و قرار شد که ادامه پیدا کنه، ولی اینکه زمانش، چگونگیش، تاریخش، اینها رو در مشورت‌های بعدی که از طریق آقای البوسعیدی انجام خواهد شد انشاءالله تعیین میکنیم. وزارت خزانه‌داری آمریکا هم جمعه همین امروز اعلام کرده 15 نهاد و 2 فرد رو به دلیل نقش در تجارت نفت خام، فرآورده‌های نفتی و محصولات پتروشیمی ایران تحریم کرده. بر اساس بیانیه وزارت خزانه‌داری آمریکا 14 کشتی که در انتقال غیرقانونی محصولات دخیلند به فهرست تحریم‌ها اضافه شده. 2 فرد تحریم شده مهمت استرون با تابعیت ترکیه و آکاش آناند شینده با تابعیت هند هستند. شرکت‌های تحریم شده در هنگ کنگ، ترکیه، امارات متحده عربی، هند، چین، سیشل، قزاقستان، گرجستان و جزایر مارشال موقعیت دارند. آمریکا هم این اقدام رو بخشی از فشار حداکثری برای قطع درآمدهای نفتی ایران خونده. حسین علیزاده دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌الملل از لندن به ما پیوسته. آقای علیزاده جزئیات خیلی زیادی بیرون نیامده. طرف آمریکایی هم تا این لحظه که داریم حرف میزنیم به مطبوعات چیزی نگفته. فقط حرف طرف ایرانی رو داریم که گفته مذاکرات در فضای خوبی بوده، باید به پایتخت‌ها برن در واشنگتن و تهران تا در مورد احتمال ادامه مذاکرات صحبت بشه. برآورد شما چه هست؟ ترجمه این حرفای محدودی که از عراقچی شنیدیم چه بود؟ آیا موفقیتی در مذاکرات بود یا به نظر شما شکست داشته؟ قطعا استنباط شکست الان نمیشه کرد، ولی یک چیز روشن هستش و اون این که قطعا این دور مذاکرات تحت سایه جنگ داره اتفاق میفته. به ویژه اینکه شما دیدید که فرمانده عالی سنتکام در این نشست حضور پیدا کرده، یعنی غیر از گسیل کردن اون ناوگان‌های امریکایی گفته میشه 13% از توان نظامی امریکا به منطقه گسیل داده شده و حضور فرمانده سنتکام هم در این دور مذاکرات که باید مذاکرات دیپلماتیک باشه، حالا فرمانده نظامی که حضور پیدا میکنه طبیعتاً خیلی معنا داره. از سوی دیگر هم حالا آقای عراقچی هم قاعدتاً باید زبانی رو انتخاب کنه فردا صبح دلار جهش پیدا نکنه. این خیزش اخیری که اتفاق افتاد مسئله افزایش قیمت دلار بود. حالا اگر ایشون یه لحنی رو انتخاب میکردش که برای مذاکرات خوب پیش نرفت، خدا میدونه دلار فردا چقدر جهش پیدا میکرد. اگر برگردیم به صحبت‌های آقای بوسعیدی که توییت زده، او هم گفته شناسایی زمینه‌هایی برای پیشرفت احتمالی، یعنی تازه بحث این است، یعنی دستور کار، یعنی بحث این که دستور کار چه باشد. از این رو به نظر من میرسه که اینطور میتونم جلسه رو پیش خودم تصور کنم که امریکا بیشینه تقاضای موضوعات متعددی رو داشته، برای برخی از اخبار
6 موضوع رو در پرونده مذاکرات گذاشته و خب جمهوری اسلامی هم خواسته فقط و فقط منحصرا در بحث هسته‌ای صحبت بکنه. حالا اونم هسته‌ای آیا ضرورتاً بحث خارج کردن اورانیوم های 60% غنی شده هم آیا مایل اصلا مذاکره بکنن یا نه، فقط دسترسی دادن به آژانس و اون سه تا ساختمون رو بیان رسیدگی بکنن. از این رو به نظر میرسه که موضوع در جلسه در بحث دستور جلسه که چه باشد متوقف شده است. این که فرمودید به نظر نمیرسه شکست خورده باشه، میخوام ازتون بپرسم اگر شکست میخورد به نظرتون چه ادبیاتی استفاده میکردن؟ خب اگر شکست میخورد ما اولین واکنش ها از ایالات متحده باید دریافت میکردیم که تا الان دریافت نکردیم. خودشون هم حالا چه ارزیابی دارند واقعا سخته، ولی اگر شکست میخورد قطعا لحن تندی رو ما از ایالات متحده میدیم. تا همینجا هم ببینید وقتی که آیا چنین روی کردی بعد باعث شوک و واکنش ناگهانی در بازارها و منطقه نمیشد؟ که اگر تحریم گذاشتن یا چی منظورتون؟ نفهمیدم. مقصودم این هستش که فرض بکنید این مذاکرات خیلی مثبت نبوده، به نتیجه نرسیده باشه در پشت درهای بسته. اگر ایالات متحده همون لحظه بیاد و بگه که فایده نداشته مذاکرات با ایران، خب یک تنش ناگهانی گمان میکنم در منطقه ایجاد میکنه. اینطور نیست همه کشورها فکر میکنن که خیلی خب در آستانه جنگیم، وضعیت بازار، قیمت نفت، همه چی میتونه متاثر بشه، نه؟ بله کاملا همینطوره. طبیعتا ایالات متحده هم فعلا یه ارزیابی میکنه. منتها نگاه کنید آقای عراقچی هم طبق خبری که من دیدم به قطر داره سفر میکنه. خب خودش گفتش باید به پایتخت ها بریم و برخی مشورت ها از پایتخت ها بگیریم، ولی سفرش به قطر به چه منظوره؟ به منظور این هستش که یک بنبست اولیه حتما حاصل شده، یعنی در همون دستور کار چه باشه؟ یک موضوع باشه که تهران میخواهد یا 6 موضوع باشد آنچنانی که اخبار رسیده از واشنگتن که ترامپ 6 موضوع رو پرونده تقاضا کرده. اینجاست که باعث یک به اصطلاح یک میانجیگر قوی غیر از عمان که داره تسهیلات میکنه، به اصطلاح فسیلیتیتور هستش، اما یک میانجیگر قوی مثلا قطر که به هر حال رابطه خاصی داره با آقای ترامپ ورود بکنه در مسئله که فعلا بشود بین دو طرف یه دستور کار مشخصی. اون دستور کار هم طبیعتا اون چه که به طور مشترک میشود گفت هر دو قطعا در دستور کارشون همون بحث هسته‌ایه. اما آنچنانی که پیشتر ترامپ گفته بود درخواست نخست وزیر اسرائیل هم بوده بایستی بحث موشکی رو بیارن و بحث غنیسازی اون 60% رو هم خارج بکنن، نه اینکه صرفا غنیسازی صفر. ببینید امریکا در بحث غنیسازی 3 تا مطلب میخواد. یکی اینکه غنیسازی صفر باشه، نظارت امریکا و نظارت آژانس باشه، از جمله کارشناس‌های امریکایی هم بتوانن بیان، و نکته آخر هم اینکه اون 60% غنیسازی شده ها رو هم ایران بیرون بده. ببین همین 3 تا خودش خیلی تقاضای سنگینی است برای تهران که اجابت بکنه. حالا اگر بیان تقاضای بحث موشکی رو هم کرده باشن، نیابتی رو هم کرده باشن، خب اینا طبیعتا همه اینا برای تهران سخته. اینجوری هستش که آقای عراقچی یک لحن ناامیدی به جامعه تزریق نکرده، چون اگر میدونست لحن ناامیدی رو اتخاذ بکنه دلار سریعا جهش پیدا میکنه. تا اینکه حالا ببینیم با وساطت کشورهای مثل قطر، ترکیه که این وسط همینها این دیدار رو جوش دادن، اصلا قرار نبود دیداری انجام بشه، همینها این دیدار رو جوش دادن، بلکه مثلا دور دیگری باشه و دستور کار برنامه مشخص شده باشه. من اینطور استنباط میکنم. ممنونم از شما. فقط یه پرانتز کوچک باز بکنم که سفر عباس عراقچی به قطر از قبل برنامه‌ریزی شده بود، چون قراره در اون اجلاس الجزیره سخنرانی بکنه که از سخنرانان هست. از روزها پیش اسم او در مجمع الجزیره اشاره شده بود. البته میشه حدس زد که ممکنه در حاشیه با مقامات قطری رایزنی‌های دیپلماتیک هم بکنه. ممنونم از شما. حسین علیزاده، دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌الملل از لندن با ما.
در همین حال بدر البوسعیدی وزیر خارجه عمان گفته مذاکرات جمعه برای روشن شدن دیدگاه‌ها و طرز فکر دو طرف ایرانی و آمریکایی مفید بوده و زمینه‌هایی برای پیشرفت احتمالی شناسایی شده. وزیر خارجه عمان در پستی در اکس نوشته نتایج این گفتگوها در تهران و واشنگتن بررسی خواهد شد و هدف برگزاری دوباره نشست در زمانی مناسبه. اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی هم اعلام کرده مذاکرات مسقط با تفاهم طرف‌ها برای ادامه گفتگوها خاتمه یافته. بقایی گفته طرف‌ها ضمن تبیین دیدگاه‌ها و مطالباتشون تفاهم کردند که در مشورت با پایتخت‌ها راجع به دور بعدی گفتگوها تصمیم گیری کنند. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن به ما پیوسته. خانم پزشک، گمان می‌کنم در بین خطوط خواندن حرفای این دیپلمات‌ها همین حرفای محدودی که میشنویم در این لحظات بسیار کلیدی هست. حرف از این نیستش که یک مذاکرات دیگری هست، حرف از این هستش که برن در پایتختاشون و ارزیابی بکنن که آیا مذاکرات دیگری خواهد بود یا نه. ترجمه این به زبان ساده چه است؟ حقیقتش به نظرم یه طنز تلخیه که اگه واقعا تو این وضعیت تعلیق و فشاری که روی مردم در داخل کشور هست نبود، شاید به این صحنه واقعا کسی از خلا میومد و نگاه میکرد میخندید. شما ببینید که توی یک وضعیت به این بحرانی که عملاً کشور در آستانه جنگ با ابرقدرتی در دنیا که وضعیت نظامیش، قدرت نظامیش مشخصه، وزیر امور خارجه کشور میاد میره کماکان مذاکرات غیر مستقیم، مذاکرات هم که نه، یک ملاقات غیر مستقیم میکنه در مورد فقط یک بند از بقیه موارد. اصرار بر این که غنیسازی ما حقمونه و حالا تازه در مورد مسئله هسته‌ای میخوایم بیایم چارچوب تعیین بکنیم، اجندا تعیین بکنیم تا بعدش بیایم ببینیم که به چه چیزی میخوایم دست پیدا بکنیم. اون وقت در چه شرایطی؟ در شرایطی که زیرساخت هسته‌ای حداقلش اینه که آسیب بسیار جدی دیده. خب این واقعا به نظرم روشنه که توی منطقه خب کشورها نمیخوان، بارها هم تو این چند روز گفتن که هر 2 روز یه بار این وضعیت قابل ادامه دادن نیست و میخوان سعی بکنن که این رو حل و فصل بکنن. اول میخواستن همه در مذاکرات شرکت داشته باشن، ولی خب جمهوری اسلامی عملاً نشون میده که نمیخواد که مذاکرات بکنه و از این طرف دولت آقای ترامپ میتونه به همپیمانانش بگه من به هر آنچه که شما گفتین گوش دادم، علیرغم اینکه اینها تغییر مکان جلسه، اجندای جلسه، فرمت جلسه رو دادن، پذیرفتم به حرف شما و در نهایت خب اینیه که میبینید و خب حضور نماینده سنتکام، فرمانده سنتکام توی اون ملاقات به نظرم خیلی روشن بود و واضح بود که تصویری که ما جلومون داریم چه چیزی هستش، فارغ از این خبرهایی که از این روزها میاد بعض وقتا شتاب میگیره، ضرب آهنگ داره. به نظرم خیلی دیگه یه وضعیت تعلیقیه که در نهایتش مشخصه که به کجا داریم میریم. به کجا منظورتون رویاروییه؟ نه، به نظرم یک درگیری نظامی اجتناب ناپذیره و سطح و دامنش و زمانشه که الان محل تردیده. فکر میکنم شاید در 1 ماه گذشته تنها چیزی که مشخص بود از مواضع و تغییر آرایش نظامی منطقه با اصلا آمادگی نظامی نیروها در جمهوری اسلامی و روند اطلاعاتی عملیاتی که از اونجا میبینیم روی زمین داره اتفاق میفته و خب تغییرات نظامی در منطقه از طرف آمریکا و همپیمانانش هم که مشخصه و رفت آمدها. بنابراین تنها جایی که واقعا تحول جدی داریم میبینیم در اون زمین است، نه در زمینه دیپلماسی، چون ما تنها باری که بین ایران و آمریکای دیپلماسی تا حدودی موفق داشتیم زمان برجام بود که به یک دستاوردی داشت دیگه و نشانه ها واقعا روشن و مشخص بود. یعنی اراده سیاسی وجود داشت قبل از اینکه اصلا کار به رو کشیده بشه. پشت پرده 1 سال اینها داشتن مذاکره مستقیم میکردن، سطح مذاکرات، رفتار مذاکره کننده ها با هم مشخص بود که تغییر اراده‌ای صورت گرفته در هر دو کشور. الان نه، این رو نمیبینیم و در مقابلش داریم میبینیم که روی زمین چه تحولات نظامی داره اتفاق میفته و خب مشخصه دیگه وقتی شما کار دیپلماتیک نداریم و این تنش ها انباشته شده برای دهه‌ها، اجتناب ناپذیره که کاری نمیتونیم بکنید.
خانم پزشک خیلی کوتاه اگر پاسخ بدید، مشخصه که جمهوری اسلامی الان گوشه رینگ گیر کرده. خودتون اشاره کردید به همین حضور فرمانده سنتکام. خب یک تصویری به ما میده در این فضایی که ناوهای آمریکایی هم در منطقه هستن و در این حال میبینم تقریبا همه کارشناسان به خصوص کارشناسان حوزه ایران شرطشون الان روی این هستش که رویارویی صورت خواهد گرفت. اما با توجه به اینکه خیلی به نظر بقای جمهوری اسلامی در خطره، آیا میبینید که جام زهر، جام که چه عرض کنم شاید در این مقطع واقعا یک بشکه جام زهر باشه، جمهوری اسلامی بنوشه و چیزی رو بپذیره که آمریکایی ها رو متقاعد کنه؟ نه، فکر نمی کنم آقای خامنه‌ای زیر بار همچین چیزی بره، به دلیل خیلی روشنی. برای اینکه اون اولا که برای این باوره اون و هسته سخت قدرت، یعنی بخشی از نظامیان و رده اول سیاسی این فکر رو میکنن که همونطوری که از جنگ با اسرائیل اومدن بیرون علیرغم تمام کشته ها و این ضربات نظامی که خوردن امکان بقا دارند و روی این شرط بستن. از اون طرف اگه قرار باشه که الان سر میز مذاکره تسلیم بشن، اون کسانی که پای کار وایستادن، چه گروه سرکوب چه کسانی که الان مثل کارتل دارن کشور رو اداره میکنن، یعنی قدرت و رانت اقتصادی و نظامی دارن، اونها پشتشون رو خالی میکنن. بنابراین اگر که قرار باشه سر میز مذاکره تسلیم بشن قطعا رفتنیان و بنابراین نمیتونن این کارو بکنن، ولی برداشتشون این هست که میتونن ضربه نظامی رو تحمل کنن، بقا داشته باشن، ولی اینکه حالا هزینه سنگینی از نظر انسانی و اقتصادی و نظامی متحمل بشن. برمی‌دارم من فکر می‌کنم واقعا راهی باشه تا زمانی که رهبر جمهوری اسلامی در قید حیات هست، حذف نشده، دستگیر نشده، هر نوع راهکار دیپلماتیکی ما بتونیم بهش برسیم. ممنونم. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن. حضور فرمانده سنتکام در جمع هیئت مذاکره کننده همونطور که مهمانمون گفت با واکنش‌های زیادی همراه شده. خبرگزاری آسوشییتد پرس گزارش داده آمریکا در مذاکرات غیر مستقیم امروز با ایران در مسقط قدرت نظامیش رو به نمایش گذاشته. به نوشته آسوشییتد پرس، براد کوپر که در دورهای قبلی سابقه نداشت پیامی روشن به تهران بود، مبنی بر اینکه گزینه نظامی همچنان روی میز واشنگتن. وبسایت خبری واینت هم اعلام کرده فرماندهان ارشد ارتش اسرائیل طرح‌های نهایی برای حمله به جمهوری اسلامی رو به تصویب رسوندن. بر اساس این گزارش در این نشست تومر بار فرمانده نیروی هوایی و شلومی بیندر رئیس اطلاعات نظامی تمامی آمادگی‌های عملیاتی برای ضربه به تهران رو نهایی کردند. واینت نوشته این طرح‌ها که اجرای اون مشروط به آغاز حمله آمریکا علیه جمهوری اسلامی نشان دهنده آمادگی کامل اسرائیل برای فلج کردن زیرساخت‌های نظامی جمهوری اسلامی در صورت وقوع یک درگیری فراگیر در منطقه است. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ماست. آقای آرامش، کم سابقه بوده، نمیدونم اگر بی سابقه بوده، حداقل در مذاکرات با ایران که یک نظامی اون هم در این رده فرمانده مرکزی آمریکا سنتکام بیاد و در مذاکرات دیپلماتیک شرکت بکنه، در عرف دیپلماتیک، در عرف نظامی این چه سیگنالی داره میفرسته؟ من یادم میاد زمان قبل از آزادسازی عراق در سال 2003 اون موقع فرمانده سنتکام ارتشبد نیروی زمینی تامی فرانکس بود، فرمانده ستاد مشترک ارتشبد نیروی هوایی ریچارد مایرز بود، فرمانده سنتکام تگزاسی هم بود، ارتشبد نیروی زمینی تامی فرانکس. و اون نه در مذاکرات با صدام، ولی مذاکره نداشتن با صدام بکنن، ولی در مذاکراتی که با طرفین منطقه‌ای میکردن وزیر خارجه میرفت. اون موقع وزیر خارجه اول آقای بوش های کالین پاول بود، گهگاهی وزیر دفاع آقای درامسفلد بود، گهگاهی در سطح معاونت بودند که میرفتن این ور اون ور، ولی در این بعضی از این دیدارها آقای تامی فرانکس بود. ولی یه فرقی هم داشت جالبه برای من، دیدم در یونیفرمی که دریابد نیروی دریایی آقای برادلی کوپر فرمانده سنتکام پوشیده، یونیفرم کلاس A پوشیده، بهش میگن درس بلوز، لباس نظامی آبی رنگ، البته به نظر سیاه میاد ولی آبی خیلی پررنگ اون لباس رسمی. تامی فرانکس لباس لجنیشو میپوشید، کاموفلاژ، یعنی لباس رزم میپوشید، نشان میداد که آماده ایم. یعنی یک برای من شاید جالبتر میبود الان مثلا شما برید پنتاگون یا جای دیگه ببینید همه که میان سر کار لباس کاریه، لباس رزم، لباس که مثل دیجیت مثل لجنی میمونه، نمیدونم بهش میگن فتیکس در انگلیسی، در فارسی نمیدونم چی میشه، اونو میپوشن. لباس رسمی موقعی که مثلا شما یک ایونت رسمی، یک مثلا جلوی کنگره میرید یا برنامه رسمی یا میرید جلوی رئیس جمهور، اینها از اون رسمی تر هم لباس مثلا شام شبانه است که حالت تاکسیدو داره، با خیلی فرق میکنه. ولی آقای تامی فرانک به خاطر اینکه یه دیگه هم نشون بده به اون لباس
رزم میرفت. دیدم دریابد نیروی دریایی برادلی کوپر باز لباس قول معروف کلاس A یا اون یونیفرم آبی پررنگ رو پوشیده که در درجاش روی آستینش هست برای نیروی دریایی، ولی یک نشون دهنده خوبی است. آقا ما آمدیم و داریم نیروی نظامی رو هم میاریم. آقای فرزاد خدمتتون عرض کنم، یادتون میاد قبل از اینکه همین 1 سال پیش جمهوری اسلامی میگفت اگر به ما حمله بشه از اسرائیل یا آمریکا، مذاکره که نمی‌کنیم، هیچ منطقه رو با آتش میکشیم، فلان میکنیم. 12 روز اسرائیل اینها رو کوبید. اینها یک کایت یا بادکنک اسرائیل هم نتونستن ساقط کنن. هیچ ایالات متحده آمد بدون اینکه اینها حتی خبردار بشن، زد و در کوبید سایت های هسته اینها رو. هنوز آمدن سر میز مذاکره. چقدر یه نشان میده جمهوری اسلامی برای بقا و حیات هر چقدر بزنیش تحقیرش بکنی و بایدم بکنی، بایدم بزنیش، بایدم تحقیرش بکنی، بازم اگه بتونه این حیات خودش رو 2 روز طولانی تر بکنه، خودش، لابیستاش، طرفداراش میان سر میز مذاکره. سوال اینجاست چه باید کرد؟ از طرفی در ایالات متحده راست افراطی مگا، اون جنبش خاستگاه اجتماع ترامپ شدیداً انزواجوست. نمونهش هم میبینید دیگه. تاکر کارلسون، مجری معروف سابق شبکه فاکس که اخراج شد، الان برنامه خودش رو در شبکه‌های اجتماعی داره. خانم کندیس اوون، یک خانم نسبتاً جوانی است، رنگین پوسته، خیلی راست افراطی، شدیداً هم ضد یهود و ضد اسرائیل است. از اون ور چپ افراطی، امثال برنی ساندرز، اکازیو کورتز، اینها که کلا اصلا از بیخ ضد جنگ و انزواجوان. میمونه این وسط. یعنی آقای ترامپ الان باید باز خودش تعیین بکنه خب من که از این ور رأی اینها رو ندارم، خواستگاه اجتماعی خودم رو نیاز دارم در انتخابات میان دوره بعدی، چه باید بکنم که من هم به قولی که دادم عمل کرده باشم، هم حیثیت و ارزم به حضور شما احترام ایالات متحده رو حفظ بکنم، ولی از اون مهمتر منافع ملی این مملکت رو، ایالات متحده رو تامین بکنم. به نظرم میاد که یک اجماعی هست حتی در کاخ سفید که اون بال یا اون سمت، اون جناح مارکو روبیو و پیت هکسپ و آقای مایک والتز که الان سفیر ایالات متحده است از سازمان ملل، وزنش چربیده به امثال جرد کوشنر یا آقای ویتکاف که از روز اولم این کاره نبودن. واقعا من با هر وقتی میدیدم ویتکاف میره هنگامی در بازار، مثلا دیدی که رو میارن از توریستی میاد در بازار فرش 3 دور خودش میچرخونه، سرش هم کلاه میذارن، اصلا فکر میکنه بهترین دیل رو گرفته و میاد بیرون. دقیقاً اینطور برخورد میکرد آقای ویتکاف. به نظر میاد فعلا وزن اینها سنگینی کرده، چون تا حالا عملیات علیه مادورو موفقیت آمیز بود. رفتن گرفتن اون محافظای کوباییش رو کشتن، کت بسته خودش رو زنش آوردن ایالات متحده بدون که یکی از اون نیروهای دلتا یا کگ کشته بشه. همینطور در عملیات مختلف علیه داعش، در عملیات مختلف علیه جمهوری اسلامی. سوال الان اینجاست وسعت و شدت و حدت علیه جمهوری اسلامی چه خواهد بود؟ 3 گزینه دارد. گزینه اولی که هیچ کاری نکنه یا یک کاری بکنه، مثلا بیا 2 تا پایگاه سپاه رو بزنه که بدترین گزینه است. گزینه 2 و 3 میمونه که به هم مرتبطند ولی با هم فرق دارن. گزینه دوم و سوم هر دو حمله گسترده هوایی و دریایی است. نه اینکه بیاد نیروی سنگین نظامی پیاده بکنه، ولی حرف 30 تا 40 هزار سورتی است. یا به سرنگونی نظام می انجامد که بسیار خوب و حسن است و فبها، ولی حتی اگر هم نینجامد، الان این استرپ سمت چپ تلویزیون اسم تک تک این جوانایی که اینا کشتن، جوان چه عرض کنم، از 12 ساله کشتن تا 70 ساله میاد. جمهوری اسلامی باید تنبیه بشه. جمهوری اسلامی حکومتی است که نمیشه بار، اگرم سر میز مذاکره میشینید باید سرش بمب بندازید. جمهوری اسلامی از خامنه‌ای گرفته تا سران سپاه و امرای ارتش، اونها هم الان دستشون در خون آغشته است. مگر قناصه ها و تک‌تیراندازای کلاه سبز 65 نوحد نبودن در سوریه آدم میکشتن؟ من سرباز وظیفه رو نمیگم آقای فرزاد، ولی از امیر ارتش تا سردار سپاه، کسی که الان به صورت خود با اراده خود در این حکومت هست و هیدر میکند و زیر بیرق علی خامنه‌ای سینه میزند، هدف ایالات متحده و به کمک متحدین منطقه، حالا اسرائیل میخواهد باشد یا نباشد. شب اول، روز اول، در اون فاز اول کاری رو باید بکنید که اسرائیل کرد، قطع رأس بکند خامنه‌ای، ستاد مشترک، ستاد فرماندهی سپاه، همچنین ارتشینا باید زده بشن. یعنی فرماندهی باید له بشه، نیروی انتظامی. دوم مخابرات و کمیونیکیشنز، مراکز مختلف اینها رو هم به صورت سایبری و هم به صورت فیزیکی مختل بکنه. و سوم موقعی که اتفاق افتاد
آنقدر گسترده باشه زدن ساختار حساس نظامی صنعتی جمهوری اسلامی که دیگه نتونه سر بلند بکنه. پس اگر زدن اینها به سقوط نینجامد، باید یه کاری با اینها کرد که همینطور تحقیرآمیز سرشون رو بندازن پایین، کشوری که سرش بم میندازه بازم بیاد باهاش سر میز مذاکره بشینه. و گوش نکنید به حرف لابیستای جمهوری اسلامی، با آنهایی که چه در دانشگاه درس میدن چه نمیدونم لابیستن، مثل دیگه الان دیگه یا متهم به لابینگ مثل نایا که اینها که جنگ جهانی سوم. جمهوری اسلامی در مقابل ایالات متحده فنجانی است در مقابل فیل. بله ممکنه چند موشک پرانی بکنن، ممکنه تنگه هرمز رو ببنده که ایالات متحده ظرف 2 روز میتونه اونجا رو واز بکنه. آخر جنگ ایران عراق این کارا رو کردن. چه شد؟ ایالات متحده زد تمام نیروی دریایی اینها رو غرق کرد و بعدم هیچ کاری نکردن، جام زهر رو هم نوشیدن. و به قول شما این دفعه کنن بشکه زهر رو خامنه‌ای یا باید بنوشد یا با همین بشکه زهر خودش دفن شود. ممنونم از شما. آرش آرامش عقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ما. نیویورک تایمز بر اساس تحلیل تصاویر ماهواره گزارش داده جمهوری اسلامی ایران به سرعت چندین تأسیسات موشکی بالستیک آسیب دیده در جنگ 12 روزه پارسال رو ترمیم کرده. بنا به این گزارش در ماه‌های اخیر تعمیرات گسترده در بیش از 1 دوجین مرکز موشکی از جمله سایت‌های تولید و آزمایش انجام شده. نیویورک تایمز نوشته تمرکز جمهوری اسلامی بر بازسازی سریع برنامه موشکی و سایت شاهرود بزرگترین و جدیدترین مرکز تولید موشک سوخت جامد ایران با سرعت بالا ترمیم شده و احتمالاً ظرف چند ماه بعد از جنگ 12 روزه دوباره عملیاتی شده. اشاره به سال گذشته، طبیعتاً سال گذشته میلادی است. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر به ما پیوسته. آقای ندیمی، این تصاویری که منتشر شده چه تصویری به ما میده از وضعیت بازسازی توان موشکی ایران؟ نشون میده که با تلاش زیادی سپاه پاسداران و وزارت دفاع جمهوری اسلامی به سمت بازسازی توان تولید موشک و آزمایش موشکی خودشون به ویژه انواع موشک‌های سوخت جامد پیش میره. تقریبا خیلی سریع بعد از تموم شدن جنگ 12 روزه این کار اتفاق افتاد و به ویژه همونطور که در مقاله نیویورک تایمز اشاره شده و از ماه سپتامبر من عکس ماهواره نگاه می‌کردم کاملا مشخص بود. سایت شاهرود یه سایتی بود که آقای تهرانی مقدم به عنوان یکی از شعبات سایت بیگنه تأسیس کرد برای آزمایش موتورهای سوخت جامد و بعدم اونجا یک مرکز پرتاب راکت ماهواره بر ایجاد شد و در کنارش هم یک تأسیسات خیلی مفصل و کاملی برای تولید موتورهای سوخت جامد به وجود اومد که به نظر میرسه سپاه احساس میکرد که وزارت دفاع اون ظرفیت لازم رو نمیتونه داشته باشه برای تولید موتورهای سوخت جامد، هرچند که خود وزارت دفاع هم این کار رو در تأسیسات خودجی رو خودش انجام میده، ولی سعی کرد که تمرکز این کار رو در سایت شاهرود انجام بده. سرمایه‌گذاری زیادی اونجا کرده با بودجه‌ای که به طور مستقیم سپاه از بیت رهبری میگیره و روی این موشک‌ها به تولیدشون کار کرده. موشک‌های مثل خیبرشکن که به صورت با تعداد زیادی در جنگ اخیر استفاده شده ازش، موشک‌هایی هستن که برد بیش از 1300 کیلومتر دارن و خیلی جمع و جورتر، کوچیک‌تر هستن نسبت به موشک‌های سوخت مایع و آماده کردنشون برای شلیک و نگهداریشون آسان‌تر هستش و زمان کمتری میبره. بنابراین این کاملا قابل انتظار هستش که سعی بکنن امکاناتی که دارند و زمانی که فکر میکنن در اختیار دارن و صرف اون قسمت‌هایی از کار بکنن که بیشترین بازده رو میتونه داشته باشه. در وزارت دفاع هم همینطور بوده. سایت حکیمیه که اون قسمت‌های ساخت سکوهای پرتاب موشک صدمات قابل توجهی دیده، اونجا هم بازسازی‌های صورت گرفته، ولی میشه انتظار داشت که تمرکز همچنان روی موشک‌های سوخت جامد باشه، چون سکوهای پرتابش هم با هزینه کمتر و آسان‌تر و با ماشین‌آلات کمتر و محدودتری هم میشه به تولیدشون کرد. از طرف دیگه تأسیسات هسته‌ای با سرعت خیلی کمتری بازسازی می‌شده، تقریبا خیلی جا اصلا بازسازی نشده. پس مشخصه که هنوز روی غنی‌سازی با ظرفیت سابق کاری نشده، ولی در کنارش در اون تأسیسات کوهستانی کلنگوزلا در نزدیک سایت نتنز که الان سال‌هاست اونجا دارن یک مجتمع تونلی زیرزمینی درست میکنن، با سرعت زیادی
این کار ادامه داره. و یه نکته هم که در عکس ماهواره جدیدن نشون داده که در اصفهان مثلا که اون باز یک مجتمع زیر کوهی هستش، اونجا تونل‌های مستحکمی هستن و گفته میشه که دست کم قسمتی از این 400 کیلوگرم اورانیوم غنی شده اونجا نگهداری میشه. دوباره اومدن اون ورودی‌های تونل رو با خاک ریختن و بستن، انگار که نگران بودن که بمب‌هایی ممکنه از اون ورودی وارد تونل بشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ما. دو نکته رو اضافه بکنم در مورد مذاکرات. در دقایق گذشته خبرش به دست ما رسیده. باراک راوید، خبرنگار آکسیوس، گفته که ظاهرا در مذاکرات جمعه در مسقط خود استیو ویتکاف و جارد کوشنر مستقیما با وزیر خارجه ایران عباس عراقچی دیدار کردن. این به نقل از آکسیوس است، ما نمیتونیم اون رو مستقلا تایید یا تکذیب بکنیم. همزمان در دقایق گذشته فرماندهی مرکزی آمریکا در حساب توییتر یا اکسش تصاویری منتشر کرده از ناو آبراهام لینکلن به همراه چند ناوشکن دیگه و مانور هواپیمای F-35 به همراه یک هواپیمای گشتزنی که شاید به نمایش قدرت بهشون رو ترجمه کرد. وال استریت ژورنال به نقل از منابع آگاه گزارش داده که در جریان مذاکرات هیچ یک از طرفین از مواضع اولیه‌شون فاصله زیادی نگرفتند. به گفته این افراد آگاه، دو طرف به صورت مستقیم دیدار نکردند و در عوض گفتگوهای جداگانه‌ای با دیپلمات‌های عمانی برگزار کردند که البته این با حرف باراک راوید الان در تناقض. گزارش میگه عراقچی به مذاکره کنندگان آمریکایی گفته تهران با توقف غنیسازی یا انتقال اون به خارج از کشور موافقت نخواهد کرد و بنابراین یکی از خواسته‌های اصلی آمریکا رو رد کرده. روزنامه فیگارو در تحلیلی همزمان با مذاکرات آمریکا و جمهوری اسلامی در عمان نوشته این گفتگوها از ابتدا با بدبینی و اختلاف همراه و بعید به توافقی پایدار منجر بشه. این روزنامه فرانسوی با اشاره به فضای مبهم و پرتنش مذاکرات اون رو نشانه اعتماد متقابل ندونسته، طوری که حتی توافق بر سر محل نشست هم دشوار بوده و مقامات آمریکایی هم امید چندانی به موفقیت ندارن. جروسلم پست هم میگه تصمیم ترامپ برای بازگشت به مذاکرات ابهام برانگیزه و تناقض‌های جدی داره. هرب کینون، تحلیلگر خاورمیانه، به پیام 6 سال پیش ترامپ اشاره کرده که گفته بود ایرانی‌ها هیچ وقت در جنگ پیروز نشدن اما هیچ وقت هم مذاکره‌ای رو نباختن. این تحلیلگر با اشاره به سرکوب خونین معترضان در ایران پرسیده اگر جمهوری اسلامی در مذاکره شکست ناپذیره، چرا آمریکا به جای ادامه فشار نظامی و سیاسی دوباره به دیپلماسی بازگشته. خبرنگارانمون آرش علایی از کاخ سفید و اردوان روزبه از استودیوی ما در واشنگتن با ما هستند. با آرش شروع میکنم. آرش، شاید مش نمونه خروار باشه این واکنشایی که دیدیم در جاهای دیگر، چه رسانه ها چه مقامات آمریکایی هم میشه دید که خیلی به نظر نمیرسه که امید چندانی به نتیجه مذاکرات بسته باشن. هیاهو برای هیچ واقعا فرداد، یعنی از قبل هم قابل پیش بینی بود، چون جمهوری اسلامی دیگه چیزی ندارد که بخواهد حتی باهاش معامله کند. یعنی در آمریکا همون موقع هم که صحبت از این مذاکرات شد، سوال این بود که خب اصلا اورانیوم غنی سازی شده کجاست؟ حالا زیر زمین از مدفون شده، با خاک قاطی شده. میگن حتی یکی از اون بمب‌های GBU-57 منفجر نشده هنوز، اون زیره. اصلا مشخص نیست که جمهوری اسلامی بتواند اون اورانیوم غنی سازی شده رو بیاورد بیرون. در مورد موشکی هم همینطور. جمهوری اسلامی قرار باشد که اگر قرار بود که بخواد برد موشک‌هاش رو کاهش بدهد، پشت سر هم صحبت نمی‌کرد، مانور نمی‌ذاشت، تهدید نمی‌کرد. و بعدم آخرین حرکت‌های نمادین که حالا ما که در این بیزنس بودیم بعد 20 سال دیگه متوجه میشیم، عراقچی قبل از مذاکرات میرود طبس، اونجایی که هواپیما و هلیکوپترهای آمریکایی که برای عملیات رفته بودن گروگان‌های آمریکایی رو آزاد بکنند، در 1980 سقوط کردن. خب معنیش چیست این؟ وقتی شما میرید وزیر خارجه قبل مذاکرات میره جایی که سربازان آمریکایی کشته شدن و بعد با میشیم میای اونجا، خیلی امیدی به این مذاکرات از ابتدا هم نبود. صحبت هم این است که الان همونجوری که شما گفتید که وال استریت ژورنال میگوید که از مواضع خودشون عقب نشینی نکردن. اسوسییتد پرس میگوید که حضور براد کوپر در این جلسات فرمانده سنتکام باعث شده است که سایه فشار نظامی بسیار زیاد باشد و ما تا همین الان در کاخ سفید هم هنوز هیچ واکنش رسمی به این مذاکرات نشیدیم که چه خوب بگویم چه بد. اردوان، به بعضی از این مقالات اشاره کردیم، به نظر میرسه که در خلأ اطلاعات روشن و دقیق بیشتر بازار گمان زنی است که الان داغه.
نکته مهم اینه که من بعد از مذاکرات ترجیح دادم یه دور بزنم و ببینم که حالا رویکرد رسانه‌ها چیه. همونجوری که گفتی بسیاری از رسانه‌ها اعتمادی به حرفای عباس عراقچی نکردن. از این طرف هم هنوز به گفته همکار خوبم آرش علایی صدایی در واقع خبری از کاخ سفید نیومده. من ترجیح دادم ببینم حالا رسانه‌ها چه نگاهی دارن. رویکردهایی رو که جدا کردم برام جالب بود. همونجور که اشاره کردین به فیگارو بعد از این مقاله دقایق پیش پس از تحریم‌های جدید که ایالات متحده اعلام کرده مقاله دیگه‌ای داره و تحت اون مقاله میگه که تحریم‌های نفتی به عنوان اهرم همزمان دیپلماسی داره اعمال میشه. اون تاکید کرده این تمرکز بر فعالیت‌های نفتی جمهوری اسلامی نشان دهنده این است که آمریکا از هر جهتی داره تلاش میکنه فشار رو در کنار مذاکره تا آخرین لحظه حفظ بکنه. نیویورک تایمز در مقاله تحت عنوان محدودسازی دامنه مذاکرات به پرونده هسته‌ای در واقع توپ رو در زمین جمهوری اسلامی دیده. گفته جمهوری اسلامی عامدانه چیزی رو داره طرح میکنه که آمریکا تمایلی بهش نداره و با چنین شرایطی به نظر میرسه این وضعیت معنی در ارتباط و پیشرفت رو نمیشه درش ذکر کرد. گویا اینکه در جایی هم گفته این وضعیت درست باریک و شکننده است اما بسته نشده. نیویورک پست اما نگاه خیلی تلختری داره. اون در یک تیتر که زده بنبست مذاکرات و عدم عقب نشینی تهران رسما میگه با شرایط موجود این مذاکرات شکست خورده استش. اشاره هم بکنم با اکسیوس که میگه تداوم دیپلماسی میتونه کمک بکنه اما توان آمریکا در منطقه اینقدر افزایش پیدا کرده که در فرایند موجود به نظر نمیرسه جمهوری اسلامی بتونه باجی بگیره از ایالات متحده. من واژه و کلمات رو انتخاب کردم خیلی کوتاه بگم. مجموع خبرها بر روی هسته‌ای، بنبست، بازدارندگی، تداوم دیپلماسی و جنگ و قدرت آمریکا تمرکزش بالاترین حد بود و این نشون میده که همه گمانه‌زنی‌ها نشون میده هیچ تقریبا میتونم بگم امیدی به مذاکرات وجود نداره. گویا که مسیر هم از نظر رسانه‌های آمریکایی و رسانه‌های اصلی بسته نشده هنوز. ممنونم از هر دو شما. اردوان روزبه از استودیوی ما در واشنگتن و آرش علایی در کاخ سفید. علی خامنه‌ای در سالهای گذشته بارها اعلام کرده که مخالف مذاکره با آمریکا بوده و هست. آخرین بار چند هفته پیش به کسانی که خواستار مذاکره با آمریکا بودند کنایه زد و گفت پیش از جنگ 12 روزه و حمله آمریکا دولت وسط مذاکره با آمریکا بود. حالا امروز البته خوشبختانه ملت ایران آمریکا رو شناختن. یه روزی بود که نمیشناختن. امروز تشت رسوایی آمریکا در جهان فرو افتاد. مردم شناختن دشمن رو. این خیلی موفقیت بزرگی است. ما خیلی اصرار می‌کردیم استدلال کنیم برای مردم در جنگ 12 روزه دیدن، خودشون مشاهده کردن. اونهایی هم که میگفتن راه حل مشکلات کشور مذاکره با آمریکاست دیدن که چی شد. وسط مذاکره با آمریکا دولت ایران مشغول مذاکره با آمریکا بود، دولت آمریکا پشت صحنه مشغول آماده کردن نقشه جنگ بود. مذاکره با آمریکا بعد از سرکوب گسترده اعتراضات مردمی در ایران ظاهراً با خواست مسعود پزشکیان آغاز شده. چند روز پیش پزشکیان اعلام کرد که بنا به درخواست کشورهای منطقه برای مذاکره با آمریکا، عراقچی دستور داده که در صورت وجود فضای مناسب و عاری از تهدید زمینه مذاکره رو فراهم کنه. هرچند به نظر میرسه که دستور برای مذاکره باید از جای دیگری صادر شده باشه. پزشکیان اسفند ماه سال گذشته و در جریان جلسه استیضاح وزیر اقتصاد هم گفته بود که معتقد به مذاکره با آمریکا بوده اما بعد از مخالفت خامنه‌ای نظرش رو تغییر داده. من معتقد به گفتگو هستم، خواهم ماند، ولی آنچه که الان در رابطه با آمریکا مقام موظف رهبری این موضوع مشخص کرده تا آخر روی این خواهیم ایستاد و جز اون عمل نخواهیم کرد. این آن چیزی است که بر اساس اعتقادمون عمل می‌کنیم. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوسته. آقای برزگر، من نمیدونم نتیجه مذاکرات چه الان چه دور بعدی احتمالیش چه خواهد شد، اما همین صرف رفتن تیم جمهوری اسلامی برای مذاکره با آمریکا در حالی که فرمانده سنتکام هم اومده و ناوهای آمریکایی در دریای عرب دارن مانور میدن، سایه جنگ بر سر جمهوری اسلامی، خودش یک تحقیر بزرگی به خصوص وقتی حرفای خامنه‌ای رو به یاد میاریم. اینطور نیست؟ بله هست، دقیقا همین گونه است. ولی با توجه به صحبتی که به شما از علی خامنه‌ای
دیکتاتور تهران پخش کردید، باید گفت که خب این دروغ بزرگی است. در واقع در تمام این سالها جمهوری اسلامی مشغول مذاکره با آمریکا بوده. نمونه‌های فراوانی میشه برای اون در واقع ذکر کرد، چه از مذاکراتی که به برجام منتهی شد، مذاکرات مخفیانه‌ای که علی اکبر صالحی در عمان در اواخر دوران ریاست جمهوری احمدی نژاد انجام میداد و آنچه که بعد از آن اتفاق افتاد. این به ویژه در دوران ریاست جمهوری اوباما و بایدن خیلی خیلی مشهود بود. منتها بعد از برگشت ترامپ به کاخ سفید این وضعیت تغییر کرد و موضع جمهوری اسلامی در قبال مذاکره متفاوت شد. ببینید درست 1 سال پیش آقای فرزاد بارها در برنامه خود شما در این مورد قبل از جنگ 12 روزه صحبت کرده بودیم. بر اساس اون فرمان اجرایی که درست 1 سال پیش یعنی 16 بهمن سال گذشته ترامپ فرمان اجرایی که صادر کرد برای از سرگیری سیاست فشار حداکثری، در اونجا به 3 مورد اشاره شده بود به صراحت که تا امروز این اصرار بر این 3 مورد تداوم پیدا کرده، یعنی به صفر رساندن فعالیت‌های هسته‌ای و غنیسازی جمهوری اسلامی، 2 کاهش برد موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی و 3 توقف حمایت از گروه‌های نیابتی در منطقه. این خواسته ها هرگز کنار گذاشته نشده و در همون زمان هم بارها این نکته رو گفتیم که آنچه که جمهوری اسلامی اسمش رو مذاکره میگذاره در واقع چیزی نیست جز تسلیم شدن در پای میز مذاکره و از طریق دیپلماسی. به همین دلیل جمهوری اسلامی در مخصوصا 1 سال گذشته بعد از ورود مجدد ترامپ به کاخ سفید هرگز حاضر نبوده که وارد یک مذاکره معنادار بشه، برای اینکه نتیجه اون مذاکره تسلیم بدون قید و شرط جمهوری اسلامی میتونسته باشه. امروز هم همین هست. آنچه که جمهوری اسلامی میطلبه در واقع این هست که با پیروی از سیاست از این ستون تا اون ستون فرج هست، خرید زمان و امید به این که اتفاقاتی در عرصه بین المللی بیفته که ایران رو از صدر مسائل کنار بگذاره، به امیدوار هستش که در واقع یا جنگی در واقع صورت نگیره یا اگر مخیر باشند، اگر بخوان انتخاب بکنن بین جنگ و مذاکره‌ای که فرجام و نتیجه اون مشخص هست، جنگ رو ترجیح میدن به دلیل اینکه متغیرهای مبهم بیشتری در یک جنگ احتمالی برای جمهوری اسلامی وجود داره، از جمله اینکه زمان جنگ ممکنه مشخص نباشه، ابعادش مشخص نباشه و نتایج و پیامدهای اون مشخص نباشه. جمهوری اسلامی این تلقی رو داره که ممکنه که یک حمله هوایی به سرنگونی حکومت منجر نشه، همون گونه که در جنگ 12 روزه اتفاق افتاد و از اون به عنوان پیروزی برای خودشون یاد میکنند از اون شکست خفتباری که شاید در 2 قرن گذشته ایران تجربه نکرده بود. اما به هر حال بقای حکومت به خطر نیفتاد به طور جدی. بنابراین در چنین شرایطی تصورشون این هستش که از در واقع مذاکره سودی نخواهند برد، اما نتایج مخرب جنگ قطعی نیست براشون. ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. همونطور که پیشترم بهتون گفتم دوباره در دقایق گذشته سنتکام فرمانده مرکزی آمریکا تصاویری از نمایش قدرت نیروهای دریاییش و همینطور هواییش در دریای عرب منتشر کرده و آکسیوس هم مدعی است که ملاقات طرفای ایرانی و آمریکایی تا اندازه به طور مستقیم بوده. جزئیات بیشتر میتونید در سایت ایران اینترنشنال ایرانینتل.com دنبال کنید. این برنامه را میتونید دیرتر دوباره در یوتیوب ببینید.